ما زنده ایم اما نمیتونیم حرف بزنیم. این تنها جمله‌ای بود که از اون طرف خط شنیده شد. تماسی ناشناس از کشوری نامعلوم، از کسی که قرار بود سالها پیش مرده باشه. این تماس کوتاه اما مرموز پرده از یک معمای تاریک برداشت. آیا خدمه نفتکش ایرانی واقعاً مردن؟ یا اینکه داستانی پیچیده‌تر در پس این فاجعه پنهان شده؟ امروز با کنار هم گذاشتن اسناد، گزارش‌ها و سرنخ‌هایی که تا الان نادیده گرفته شدن، می‌خوایم به این پرسش پاسخ بدیم: سانچی یک تصادف معمولی یا یک عملیات مخفی؟ 16 دی ماه 1396 نفتکش ایرانی به نام سانچی با پرچم پاناما در آبهای آزاد پیش می رفت. 32 خدمه داشت که به جز 2 نفر که اهل بنگلادش بودن، بقیه همه ایرانی بودن. این نفتکش 136,000 تن میعانات گازی فوق سبک رو به مقصد کره جنوبی حمل می کرد. محموله‌ای که به شدت اشتعالزا بود و کافی بود یک جرقه اون رو به یک آتشفشان شناور تبدیل کنه. سانچی یک نفتکش غول‌پیکر بود که مثل بسیاری از کشتی‌های ایرانی با پرچم پاناما حرکت می‌کرد. روشی که ایران برای دور زدن تحریم‌ها استفاده می‌کرد. اما برخی معتقد بودند که این نفتکش حامل چیزی فراتر از یک محموله معمولی بود. محموله‌ای سری که شاید قرار نبود کسی از اون باخبر بشه. ساعتها قبل از سانحه چندین خانواده از خدمه تماس‌های عجیبی دریافت می‌کردند. شماره‌های ناشناس که وقتی جواب داده می‌شد چیزی جز سکوت پشت خط نبود. شاید در لحظه این اتفاق عجیب به نظر نمی‌رسید، اما بعد از حادثه معنای دیگه‌ای پیدا کرد. ساعت 19:55 به وقت محلی کشتی چینی کریستال که حامل 64,000 تن غلات بود از مسیر خودش منحرف شد. قوانین دریانوردی کشتی‌ها رو موظف میکنه که فاصله ایمنی رو رعایت کنن. اما اینجا کریستال بدون هیچ تلاشی برای تغییر مسیر مستقیم به سمت سانچی رفت. خدمه هنوز از چیزی خبر نداشتن. همه چیز عادی به نظر می رسید. اما چند دقیقه بعد اتفاقی افتاد که سرنوشت همه رو تغییر داد. کشتی کریستال با سرعت به سمت سانچی می رفت. چند لحظه بعد برخورد رخ داد. ضربه دقیقاً به مخازن میعانات گازی خورد. انفجار اول ناگهانی و مهیب بود. شعله‌های آتش در چند ثانیه به کل کشتی سرایت کردند. دمای بالا و ترکیب مواد قابل اشتعال سانچی رو به یک جهنم شناور تبدیل کرد. ارتباط سانچی با بیرون قطع شد. در چنین حوادثی خدمه معمولاً فرصت ارسال پیام اضطراری رو دارند، اما از سانچی هیچ سیگنالی مخابره نشد. مکالمات ضبط شده خدمه در جعبه سیاه در لحظه وقوع فاجعه نشون از لحظاتی پرتنش و وحشتناک در بین خدمه میداد. کشتی خیلی بزرگه، کشتی Why is she not doing anything? Oh, man, he's touching. Yes. Go to full side, full side. Full side. Oh, man. Oh, God, no, full stop, please. Full, please. Captain is actually... Full stop. Oh. برای دیگه سانچی یه فایده نداره خواب یک شراکت نداره روشن کن هست بود فایده نداره یا
Okay. دیگه هیچ کار نمید تمام بوده یا ها رو بزنم نه آتیش رو چکار او با قایر خون رو بزنم بزنم هیچ کارش نمیشه بکنه کجا بوده؟ لنجاتتون آماده کنه فرش میدم سانچی همچنان در آتش میسوخت. انفجارها یکی پس از دیگری رخ میدادند. تکاوران ایرانی 5 روز بعد به محل رسیدند، اما چینی‌ها اجازه ورود را نمیدادند. در حالی که کشتی چینی در همون ساعات اولیه خدمش رو نجات داده بود. سانچی 8 روز تمام در آتش سوخت، در حالی که هیچ تلاشی برای ورود به کشتی انجام نشد. در نهایت نفتکش ایرانی در اعماق اقیانوس غرق شد. اما چرا هیچ کس از این کشتی زنده بیرون نیومد؟ طبق گزارش‌های رسمی خدمه در همون دقایق اول به دلیل استنشاق گازهای سمی جان باخته بودند. اما این روایت زمانی که جسد یکی از خدمه پیدا شد زیر سوال رفت. میلاد آروی، خدمه‌ای که وقتی جسدش پیدا شد لباس نجات به تن داشت. حتی در روز 7 حادثه امدادگران چینی جسد 2 فرد دیگه از خدمه به نامهای مجید نقیان و محمد کاووسی رو که جلیقه نجات پوشیده و کاملا سوخته بودند رو روی عرشه پیدا کردند. پس اگر همه در لحظات اول جان داده بودند، چطور این 3 نفر فرصت کرده بودند جلیقه نجات بپوشند؟ در چنین حوادثی حداقل باید بخشی از اجساد در نزدیکی محل غرق شدن کشتی دیده میشد. اما در مورد سانچی هیچ جسد دیگه ای پیدا نشد. 29 نفر از خدمه کاملا ناپدید شدند. چند هفته بعد تماس‌های مشکوک با برخی از خانواده‌های خدمه برقرار شد. تماس‌هایی از کشورهای مختلف که کسی در اونها صحبت نمی‌کرد. اما در یکی از اونها یک صدای ضعیف فقط یک جمله میگفت: ما زنده ایم اما نمیتونیم حرف بزنیم. رازهای فاش نشده این فاجعه به همینجا ختم نمیشه، ولی قبل از اینکه ادامه بدیم ازتون میخوام لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. بعد از غرق شدن سانچی مقامات خیلی سریع اعلام کردند که تمام خدمه کشته شدند. گواهی فوت اونها بدون هیچ تأخیری صادر شد. اما به جز 3 جسدی که پیدا شده بود، بقیه خانواده ها نتونستن جسد عزیزانشون رو ببینن. از طرفی گزارش‌های پزشکی قانونی نشون داد که برخلاف ادعای مقامات، اجساد پیدا شده بر اثر گازهای سمی نمرده بودند. این مسئله باعث شد شایعات درباره زنده بودن برخی از خدمه تقویت بشه. چند ماه بعد بعضی از خانواده‌ها متوجه چیزهای عجیبی شدند. قبض‌های موبایل خدمه همچنان صادر می‌شد. حتی بعضی از سیم کارت‌ها هزینه رومینگ بین‌المللی داشتند.
این نشون از فعال بودن خطوط تلفن خدمه جایی در خارج از کشور بود. اما اینها تنها سرنخ‌های این پرونده نبود. برخی از خانواده‌ها ادعا می‌کردند که حساب‌های کاربری تلگرام و واتساپ خدمه ماه‌ها بعد از حادثه آنلاین شده و حتی پیام‌هایی که به اونها ارسال شده بود بدون اینکه جوابی داده بشه تیک خورده بودند. این اطلاعات برخی از وکلا و خانواده‌ها رو قانع کرد که برخی از خدمه سانچی زنده اما زندانی‌اند. اما چه کسانی و چرا اونها رو زندانی کردند؟ برخی از وکلا بعد از بررسی‌های بیشتر به اسنادی دست پیدا کردند که نشون میداد محموله سانچی چیزی فراتر از میعانات گازی بوده. از جمله گمانه‌زنی‌هایی که مطرح شد این بود که مقصد نهایی محموله سانچی کره شمالی بوده و این کشتی نه تنها نفت بلکه تجهیزات حساس یا مواد هسته‌ای رو حمل می‌کرده. چنین ادعایی اگر درست باشه به این معناست که این حادثه شاید یک تصادف نبوده بلکه یک عملیات برای جلوگیری از رسیدن محموله به مقصد بوده و احتمالاً به خاطر جلوگیری از اثبات این ادعا خدمه کشتی مفقود یا کشته اعلام شدند. با گذشت زمان فرضیه‌های جدیدی درباره سانچی مطرح شد. مهمترین فرضیه چیزی بود که هیچ کس انتظارش رو نداشت و اونم این که بعضی از خدمه سانچی هنوز زنده هستند و در مکانی نامعلوم نگه داشته میشن. اما چرا؟ شاید به خاطر چیزی که دیده بودن، شنیده بودن یا حتی میدونستن. نظر شما چیه؟ آیا کشته شدن خدمه سانچی میتونه یک دروغ بزرگ باشه؟ چقدر احتمال داره اونها زنده باشن؟ حتما دیدگاه خودتون رو با ما به اشتراک بگذارید. گرچه حقایق سانچی هنوز در حالی از ابهامه، اما چیزی که مشخصه اینه که حقیقت هر چقدر هم پنهان بشه، سرانجام راهی برای آشکار شدن پیدا خواهد کرد. ممنون که مثل همیشه تا انتها همراه هم بودین. اگر ما رو دنبال نکردین، همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای جذاب بعدی ما مطلع بشین.